اگر دچار غم و افسردگی هستین، اگر فشار خون پایین دارین، اگر که دارای یبوست مزمن هستین، اگر خشکی پوست دارین، اگر مشکلاتی در رابطه با مسائل عصبی و روانی دارین، حتما با این ویدیو همراه باشین، چون میخوام نکات خیلی جالب و یک راهکار خیلی جالب و اساسی بهتون بگم تا همه این مشکلات رو برطرف کنید. به نام خدا سلام. من ساناز امینی هستم، متخصص سوجوک تراپی. با یک ویدیوی دیگه در خدمتتون هستم در رابطه با سوجوک. امروز میخوام در مورد یک راهکاری باهاتون صحبت کنم که این راهکار رو هم طب سنتی خودمون خیلی توصیه کرده، هم توی طب کره‌ای خیلی کاربرد داره توی سوجوک، و همین که توی طب چینی خیلی ازش استفاده میکنن. برای درمان خیلی از بیماری‌ها استفاده میشه و خصوصا برای کسانی که سنای بالا هستن و گاهی اوقات مشکلاتی که در اثر بالا رفتن سن برای بدن ایجاد میشه رو درگیرش هستن. این ویدیو رو تا آخر ببینید تا اینکه من تمام مسائل در رابطه با این راهکار رو میخوام خدمتتون عرض کنم. کاری که میخوایم انجام بدیم اینه که اگر که شما ویدیوهای قبلی منو دیده باشین، بهتون گفتم که سوجوک یعنی دست و پا، یعنی هم از طریق دست کارهایی رو روی بدن میخوایم انجام بدیم، هم از طریق پا میخوایم انجام بدیم و مشکلات بدن رو برطرف بکنیم. یکی از کارهای خیلی مهمی که توی سوجوک پیشنهاد میشه به افراد مختلف که انجامش بدن، روغن مالی کف پا هستش. روغن مالی کف پا خیلی کار مفیدی هستش و میتونه خیلی از مشکلات رو توی بدن برطرف بکنه. مشکلاتی که میتونه توی بدن برطرف بکنه این مواردی که اول ویدیو بهتون گفتم هست، با خیلی مشکلات دیگه. مثلا مسائل مثل تقویت حافظه رو میتونه برای شما انجام بده، میتونه ضعف جنسی رو برطرف بکنه، عدم تمرکز، خشم زیاد، خشکی زیاد پوست، یبوست خصوصا خیلی در مورد یبوست توصیه میشه. در مورد فعالیت تخمدان‌ها برای افرادی هم که دچار نازایی هستن، روغن مالی کف پا خیلی خوبه. برای برطرف کردن آلرژی های فصلی، برای برطرف کردن مشکلات کلیه هم گاهی اوقات استفاده میشه. برای لاغری، برای دیابت، خصوصا دیابت نوع 2 خیلی استفاده میشه. برای مشکلات مربوط به سردرد و میگرن، برای خشکی کف پا، برای ناراحتی های قلبی و حتی در رابطه با کمک کردن به بهبود سرطان هم میتونه خیلی مؤثر باشه. حالا چجوری این کار باید انجام بشه؟ اینجوری هستش که شما یه مقداری روغن، که میتونه روغن زیتون باشه، میتونه روغن نارگیل باشه، میتونه روغن بنفشه باشه، ولی روغن‌های خوب و اصیل رو پیدا بکنید. هر شب این روغن‌ها رو کف پاتون بمالین، یه مقداری با دست ماساژ بدین، بعد یک نایلون توی پاتون بکنین، نایلون فریزر، بعدش هم جوراب روش بپوشین که لیز نخورین. قبل از اینکه جوراب بپوشین به هیچ شما راه نرین، چون ممکنه با نایلون به خاطر اینکه خود پاتون هم روغنی هستش و چربه لیز بخورین و خدای نکرده مشکلات دیگه پیش بیاد، بخورین زمین و شکستگی پیش بیاد توی پاتون، یا خصوصا در رابطه با خانم‌ها یا آقایونی که سن بالا دارن ممکنه خیلی خطرساز باشه. پس روشش به همین سادگیه، فقط کافیه یک مقدار، مثلا به اندازه یک کف، مثلا این قسمت وسط کف دستتون رو پر کنه، بمالین کف پاتون رو و کاملا ماساژ بدین. بعد از اینکه ماساژ دادین، مثلا به اندازه حداکثر 1 دقیقه، ماساژ زیادم نمیخواد، یه دونه کیسه فریزر به پاتون بکشین، بعدش هم جوراب پاتون بکنین، بعد بخوابین. صبح که بیدار شدین که تمیز کردنش حتما باید ملاحظه داشته باشین که اون جوراب و اون نایلون رو حتما توی حموم یا یه جایی که میتونین همون لحظه آب بریزین در بیارین، دستتون رو به دیوار بگیرین، مواظب باشین که نیفتین و حتما همون لحظه پاتون رو بشورین با صابون و کاملا که تمیز شد بعد میتونین از اون محیط خارج بشین که خدای نکرده خطری نداشته باشین. کلا این مسئله اولین بار توسط طب آیورودا شناخته شده بودش و به خاطر اینکه هندی ها با روغن های مختلف بدنشون رو روغن مالی میکنن و آیورودا هم ریشش توی هند بوده و یه طب هندی هستش، بر اساس همین
روغنمالی ها ایجاد شده و شما به وسیله این روغنمالی در کف پاتون میتونین خیلی از مشکلات بدنتون رو برطرف بکنین و مطمئن باشین جواب میگیرین. یکی از خصوصیاتش اینه که ببینین پا همینطور که بهتون گفتم مثل دست انطباق کل بدن رو داره و شما هر وقت که چربش بکنین با هر روغنی، حالا روغن زیتون یا روغن کنجد، باعث میشه که اون ارگان هایی که انطباقش در کف پای شما وجود داره یه مقداری نرمتر بشه و چربی پیدا بکنه، از اون خشکی در بیاد. خیلی از مشکلاتی که در اثر خشکی زیاد در اون ارگان ها براتون ایجاد شده برطرف بشه. مشکلاتی که در اثر خشکی زیاد ایجاد شده یا در اثر گاهی اوقات سردی هم میتونه اون ماجرا رو برطرف بکنه اگر شما از روغن گرم استفاده بکنید. روغن گرم یعنی روغنی که طبع گرم داره. روغنی که طبع گرم داره مثل روغن زیتون یا روغن کنجد اگر استفاده بکنین هم خیلی راحت جذب پاتون میشه، همین که به خاطر اینکه طبع گرم داره مشکلات بدنتون رو در خیلی از موارد برطرف میکنه. حتی این روش برای برطرف کردن سرطان هم پیشنهاد شده و خیلی ها ازش نتیجه گرفت و تونستن که مشکلات بدنشون رو بهتر بکنن. اگر دچار غم و افسردگی هستین خیلی راهکار خوبیه که از این کار انجام بدین و میتونه مشکلات شما رو برطرف بکنه. روغنمالی کف پا بهترین حالتش اینه که در شب انجام بشه، چون شب تا صبح شما میتونین استراحت بکنین و راه نمیرین و بهتر هم هستش که 40 شب این کار رو انجام بدین و بعد از 40 شب یک فاصله 10 شب بذارین و بعد دوباره میتونین شروع بکنین اگر نیازی بود. یعنی اگر مشکلاتی که داشتین بهتر شده بود ولی کاملا برطرف نشده بود، به هر حال 10 روز بهش فاصله بدین و بعد دوباره اگر که نیاز بود دوباره شروع بکنین. ویدیوی منو لایک کنین، برام کامنت بنویسین و اگر هم سابسکرایب نکردین تا الان کانال ما رو سابسکرایب بکنید، چون من میخوام در مورد روغنمالی کف پا نکات دیگه ای هم خدمتتون. یکی از خصوصیاتی که روغنمالی کف پا داره اینه که شما رو میتونه از سرمایی یا گرمایی بودن نجات بده. یعنی دمای بدنتون رو جوری تنظیم بکنه که شما دیگه در اثر سرما خیلی بدنتون اذیت نشه و در اثر گرما هم مشکل زیادی پیدا نکنین. پس کسانی که خیلی سرمایی هستن یا خیلی گرمایی هستن به وسیله روغنمالی کف پا میتونن مشکلشون رو برطرف بکنن. روغنمالی کف پا علاوه بر این که روی خصوصیات جسمی شما اثر میذاره، میتونه روی مسائل روحی و خلق و خوی شما هم اثر بگذاره. حتی مواردی دیده شده که میتونه خساست رو کم بکنه در افراد، میتونه حالت پرخاشگریشون رو کم بکنه. اینها همه دلیل داره، به خاطر اینکه توی طب چینی یا توی طب کره‌ای و حتی آیورودا عقیده بر این هستش که خیلی از ارگان‌های شما وقتی که بد کار بکنه باعث میشه روی خصوصیات روحی روانی شما اثر بگذاره. مثلا همینطوری که قبلا بهتون گفتم اگر کبدتون مشکل داشته باشه یا بد کار بکنه باعث خشم زیادتون میشه. اگر که روغنمالی کف پا بکنین، چون که انطباق کبد کف پای شما هم هست و میتونه یه مقداری آرامش بگیره و میتونه عملکردش بهتر بشه، میتونه یه مقداری از خشم شما رو هم کم بکنه. در مورد بچه‌هایی که یه مقداری کندذهن هستن و کمتر درس متوجه میشن، توی درس خوندن مشکل دارن، شما این کار رو اگر براشون انجام بدین خیلی میتونه توی تقویت حافظه‌شون کمک بکنه، توی قدرت یادگیریشون کمک بکنه و اینکه به تدریج بدنشون رو قوی‌تر هم بکنه در برابر آسیب‌هایی که ممکنه برایشون ایجاد بشه. حتما این کار رو شب‌ها انجام بدین، اثرش شب‌ها خیلی بیشتره. روغن زیتون و روغن کنجد بهترین روغن‌هایی هستش که برای این مسئله استفاده میشه و جذب خیلی بالایی داره و مقدار روغنی هم که به پاتون میزنی سعی کنین که کاملا پاتون چرب بشه، به دلیل اینکه به تدریج پای شما این روغن رو جذب میکنه. هرچی روغنش بیشتر باشه، البته نه اینکه بچکه از پاتون به اون حد نه، ولی خب چرب باشه پاتون، کم کم این چربی جذب پا میشه و خیلی زودتر مشکلات رو در بدن شما برطرف میکنه. کلا از طریق پا شما خیلی از مشکلات رو میتونین برطرف بکنین. یکی از کارهای جالبی هم که میشه روی پا انجام داد سنگ پا کشیدنه. سنگ پا که توی قدیم رسم بود، الان هم بعضی ها استفاده میکنن. اگر شما با سنگ پا پاتون رو ماساژ بدین، یعنی حتما صابون به پاتون بمالین بعد سنگ پا رو بکشین
که نرم باشه و پاتون رو خراشیده نکنه، میتونه ماساژ خیلی خوبی به پاتون بده و مشکلات بدنتون رو تا حد خیلی زیادی برطرف بکنه. پس این روش سنگ پا کشیدن هم میتونه کمک زیادی به تنظیم انرژی های بدنتون بکنه. یک خبر خوب هم به خانم هایی که درد قاعدگی خیلی زیاد دارن بدم که این کار، یعنی روغنمالی کف پا، میتونه تا حد خیلی زیادی درد قاعدگی هم خوب بکنه. یعنی شما هم در طول زمان قاعدگی میتونین از این روش استفاده بکنین، همین که در زمانهای دیگه استفاده بکنین که برای دفعه بعد مشکلتون کمتر بشه. به دلیل اینکه خیلی وقتها دردهای قاعدگی، خصوصا اگر به صورت تیرکشنده در بدن باشه و حالت اسپاسمی داشته باشه، به خاطر ریشش در زیاد بودن انرژی خشکی در بدنه و شما باید انرژی خشکی رو توی بدن کم کنید. با چرب کردن کف پا شما میتونین انرژی خشکی رو در بدن کم بکنید و کمک بکنین به این که درد قاعدگیتون خیلی بهتر بشه. انجام 2 دوره یا 3 دوره روغنمالی کف پا خیلی راحت میتونه شما رو از سردردهای میگرنی خلاص بکنه و میگرنتون رو به تدریج خوب بکنه. بنابراین در این زمینه حتما جدیت به خرج بدین و این روش رو امتحان بکنید. خیلی ممنون از اینکه به ویدیوی من توجه کردین. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدار.